इसकी टीस उठे है दिल में, दिल का दर्द न जाए। जिसको दर्द का सहना भाए, बैरी से दिल लगाए। तेरे बिन जीना नहीं मेरी जान, मैं तेरे बिन जीना नहीं। राजना साजना बेलिया। एक चोट पड़ी और ठेस लगी, एक चोट पड़ी और ठेस लगी। मेरे सोने पिया मैं हार गई, तेरे प्यार की छाया रूठ गई। मैं धूप चली मन वार गई. بله بهش بگین منتظر باشه، من الان میام. اشر معرفی میکنم، این پسر داییم جنیده و دوست خیلی خوبه دوران بچگیمه. جنید ایشونم اشره. چطوری؟ عالیم. اشر میدونی هر وقت ما دوتا هم دیگر رو میبینیم انقدر چرت و پرت میگیم که آخرش دعوامون میشه. همیشه هم جنید از من کتک میخوره. باشه من فقط عکس‌ها رو میبینم. راستشو بگو ببینم چه احساسی داشتی ها؟ من دیگه باید برم، دیر شده. چرا فری؟ بشین دیگه، تازه اومدی. سلام زنده. سلام مامان. علیک سلام فری. روبا من دیگه میرم، زنده‌ام اومد. همه چی خوبه مامان؟ خیلی زود اومدین، شما که گفتین دیر میاین. آره جلسه خب کنسل شد. حوصله‌ام سر رفته بود، برای همین گفتم فری بیاد. خوب شد اومدین، دلم براتون تنگ شده بود. بریم پایین. بریم. آره. یه چیزی بپرسم؟ بپرس. ما چرا اومدیم توی خونه؟ یعنی چی؟ یعنی اینکه چرا خونه خودتون نمیریم؟ آخه از اونجا خاطرات تلخی دارم. پس چرا نمیفروشیش؟ نمیتونم بفروشم. تو اون خونه بچگی دخترم گذاشته. ببینم مشکل تو با رباب حل کردی؟
تلاشمو کردم. فکر نکنم به این راحتی حل بشه. زهرا تو رو پیش اون خراب کرده. اسمت چیه؟ اسمم راضی است. گاهی حال مامانم بد میشه، برای همین کارای شهناز خانمو من انجام میدم. چیزی که ازت میپرسم و جواب بده. خب بله خانم. خدمتکار قبلی رو اخراج نکردم. تمیزی و شستشو وظیفه اونه. تو فقط صبحانه درست میکنی و تا عصرم اینجا میمونی، باشه؟ و بعدش چی؟ خب معلومه بعد عصر برمیگردی خونت. باشه خانم. برو از رباب بپرس، اگه کاری داره انجام بده. سلام. ایشون کیان؟ اسمش راضی است. از این به بعد همه کارای تو رو انجام میده و مراقبتم هست. مراقب من؟ من خودم میتونم مراقب باشم. الان زمان امتحاناتته. تو فقط درس بخون. کارام با ایشون. ولی مامان لزومی نداره. رباب چرا با هم بحث میکنی؟ مگه نشنیدی؟ کارا به عهده ایشونه، یعنی همین. فهمیدی؟ تو چرا اینجا وایسادی؟ برو به کارت برس. بله خانم. منم دیگه میرم. خداحافظ. همسن بودنم واقعا خیلی خوبه. میدونی جنید ازم فقط 2 ماه بزرگتره و از این 2 ماه خیلی سوء استفاده میکنه و به هم فخر میفروشه، ولی من بهش میگم ببین این که 2 ماه ازم بزرگتری خوبه، ولی تو تحصیلات ازم پایین تری. اون پزشکی میخوند اما ول کرد، باختشو قبول نکرد و رفت مهندسی ثبت نام کرد و الان توی شرکت بزرگ به عنوان مهندس کار میکنه. عشر دارم باهات حرف میزنم، تو آهنگ گذاشتی؟ بیا یه کاری کنیم، بریم خرید. چرا؟ میخوام برای جونت پیراهن بخرم، خیلی عادت بدی داره. برای یه هفته اومده و فقط 3 تا پیراهن با خودش آورده. بعدم وقت نمی کنیم، پس الان بریم. باشه، اما چی؟ ببینم فردا میتونی مرخصی بگیری؟ آره، یادم رفت بهت بگم. حالا که این اومده بابام تازه فهمیده. تا فردا ماشینم میرسه و جنیدم با خودم این ور و اون ور میبرم، پس خودم حلش میکنم، نگران نباش. آرومتر برو. برو دیگه. معلوم نیست از کجا گواهی نامه میگیرن. چی کار میکنی؟ دارم تمیز میکنم. نمیخواد. اما چرا؟ خودم تمیز میکنم، تو برو. اما خانم گفتن همه کارهای شما رو من انجام بدم. شما برو سراغ بقیه کارا، من کارامو خودم انجام میدم. خواهر نگران نباش، حواسم هست، به هیچی دست نمیزنم، قول میدم. آره میدونم، ولی اینا وسایل شخصیمه، بهشون دست نزن. ولی کار دیگه ای نمونده. خب پس برو اتاق مامانمو تمیز کن، اینجا کاری نیست. باشه. چیز مشکوکی ندیدی؟ نه خانم، فقط همین بود. کسی نیومده بود؟ نه خانم. خیلی خوب، هر کاری که خواست براش انجام بده، باشه؟ بله خانم، حتما. خانم، آقای راشد میخوان باهاتون جلسه داشته باشن. من وقت ندارم. خانم میگن یه رسیدی که امضا زدین به مشکل خورده. پس مشکلشو حل کنه. چه نیازی به جلسه است؟ خانم خودتون تشریف ببرید،
ایشون هم خاطرشون جمع میشه. خیلی خوب، بعد نهار بذار. باشه. حساب کن وایسا. بله خانم. امروز اصلا امکانش نیست. فردا مرخصی دارم. تولد ربابه، باید برم خرید. پس دفترم نمیام. بذار برای پس فردا. باشه خانم. رباب. بله فری. کجایی؟ فری کجایی؟ تولدت مبارک، تولدت مبارک رباب عزیز، تولدت مبارک. فری منو صدا زد، برای همین اومدم. آره دخترم، ما صدات زدیم. ما فکر کردیم که فردا رو قراره با مادرت بگذرونی، پس تصمیم گرفتیم یه روز قبل تولدت جشن بگیریم. بیا. بگیر. زود باش، کیکتو ببر. تولدت مبارک، تولدت مبارک، تولدت مبارک رباب عزیز، تولدت مبارک. بفرما، عشرم اومد. بیا پسرم، تولد رباب فرداست، گفتیم امروز جشن بگیریم. یه تماس مهم دارم. دیرتر میام. اشکالی نداره، ادامه بدیم. به بابات کیک بده. کیکو ببر. که اینطور. پس این تماس مهمه. چی میشد اگه یه مقدار بیشتر میموندی؟ حداقل بهش تبریک میگفتی. چرا اینطوری رفتار میکنی؟ دلم نمیخواد تبریک بگم. چرا؟ میترسی؟ از چی باید بترسم؟
از چی؟ از اینکه این تبریک رو یه جور دیگه برداشت کنه؟ یه جورایی. میدونی داداش، رباب از تو خیلی شجاع‌تره، چون زخم زبون همه رو میشنوه. دعوا میشه ولی حداقل نمیترسه. میدونی چرا؟ چون واقعا تو رو دوست داره. من که دوستش ندارم، باید چیکار کنم؟ هیچ وقتم همچین اتفاقی نمیافته. پشیمون میشی داداش. روزی که متوجه بشی از عشق واقعی یک نفر فرار میگردی. تموم شد؟ بهتره بری. ممنون. मैंने भी ये कब सोचा था तेरा साथ नहीं एक धोखा था मेरे मान को राख बना डाला चाहत को खाक उड़ा डाला मैं धूप जली तू आग बना बस दर्द में डूबा राग बना मेरा कांच का सपना यूं टूटा ये गम है मुझे मेरा हो ना सका ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. تولدت مبارک. وای ممنون مامان، خیلی ممنونم. تولدت مبارک دخترم. ممنون. اینم هدیت. خیلی قشنگه. ممنون مامان جون. خوشت اومد؟ خیلی قشنگه. بگو ببینم بابا چی داده؟ بابا اینو داد، اینو داد، اینو داد و این ساعت. قشنگه. کی داده؟ بابا داد. بابات یا اشر؟ چی شده مامان؟ این چه حرفیه که میزنی؟ چون من دیدم که اون داشت تو مغازه اینو برات میخرید. خیلی بده که بهم دروغ میگی، اونم به مامانت. نه؟ شما راست میگین، من دروغ گفتم. این ساعت از طرف شایسته است که بابا برام آورد. شایسته؟ آره، چون خوشتون نمیاد بهتون دروغ گفتم. اما نمیدونستم که شما اینجوری به هم شک میکنین. فردا همه هدایا رو پس میدم. به بابا هم میگم از این به بعد هیچ هدیه‌ای به هم نده، چون به خاطر اون حرستون رو سر من خالی میکنین. رباب به من گوش کن. الو؟ حرف مهمی باید دارم. میتونی الان بیای بیرون؟ خیر باشه. باید راجع به زنت باید حرف بزنم. تو میای یا من بیام؟ من میام. چیزی شده؟ برمیگردم.
زنت با خودش چی فکر کرده که برای دختر من امشب هدیه فرستاده؟ خیلی عصبانی. برو خودتو شکر کن، وگرنه سر و صدرم مینداختم. ببین زهرا، نیومدم حرفتو بشنوم. به زنت بفهمون که باید از دخترم دور باشه، وگرنه دیگه نمیذارم تو دخترمو ببینی. میفهمی چی میگم؟ راضیه؟ بله خانم. برو ببین رباب خانم بیدار شده یا نه. باشه. چرا وایستادی؟ رباب داری میری دانشگاه؟ نباید برم؟ من به خاطر تو مرخصی گرفتم. به خاطر من؟ چرا؟ تولدت دخترم. فکر کردم جشن بگیریم، بریم بیرون فیلم ببینیم و شام بخوریم. همیشه اینجوری بوده مگه نه؟ دیشب برام جشن گرفتیم. لطفاً اون حرفا رو فراموش کن. چرا؟ مگه شما کارای بابا رو فراموش کردیم؟ حرفا از کجا به کجا میبری؟ بابام همینو میگه. حرفا از یه جا به یه جای دیگه میبریم. به حرف بابات اعتماد داری؟ ولی من نه. الان حرف از شک مامان، نه اعتماد. راستش دیگه به خودم هم اعتماد ندارم. من به شما خیلی اعتماد داشتم، اما الان دیگه همه چی عوض شده. عزیزم لطفاً دیشبو فراموشش کن. دیر شده. اگه شما منو نمیرسونین آژانس بگیرم. نه، تا لباسمو عوض میکنم تو بشین صبونتو بخور. بشین. به مامان بگو تو ماشین منتظرشم. آشر برای ماشینم به هم تبریک نمیگی؟ مبارک بشه. اینطوری تبریک میگی؟ نمیگفتی که بهتر بود. ببینم یکم وقت داری؟ چرا؟ چی شده؟ میشه جنیدو برسونی دفتر و ماشینو برگردونی؟ پس چرا خودت نرسوندیشان؟ نمیتونستم، ماشین جدیده، اگه یه جایی بزنم چی؟ پس واسه برگشتن میخوای چی کار کنی؟ جنید خودش با آژانس برمیگرده. پس بگو ماشینو خودش برداره و بعدش هم بیاد دنبالت. نه اشر، نمیتونم این کارو بکنم چون بابام اجازه نداده. بابام گفته اگه ماشین به جنید بدم دیگه اجازه ندارم برش دارم، یا اینکه باید حتما کنارش بشینم. عجیبه. چی؟ اگه بابات باهاش مشکل داره پس چرا تو خونش گذاشته ها؟ به خاطر اینکه مامانم بهش گفته بی خیالی نیاز به فکر کردن نداره. کار مامانم همینه که بابا رو راضی کنه. اشر، بی خودی داری وقت تلف میکنی، وگرنه تا الان برگشته بودی. برسونش لطفاً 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 لطفاً. باشه قبوله. بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد
بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. زویا رو از کی میشناسی؟ چه؟ زویا رو از کی میشناسی؟ 6 ماهی میشه. میتونی ادعا کنی که اونو خوب میشناسی؟ آره. تا حالا باهات شرط بسته؟ چه شرطی؟ هرچی. مثلا این که ببینم کی اول نوشیدنی رو تموم میکنه، یا کی اول به اون درخت میرسه، یا کی چشاشو میدزده، یا تو بازی کی برنده میشه، یا کی اول میشه و غیره و غیره. همیشه اون میبره، حتی امروز. میخوای بدونی چه شرطی؟ نه، علاقه ای ندارم. بیخیال، شرط به تو ربط داشت. زویا میگفت که میتونه تو رو راضی کنه منو برسونی، ولی من گفتم این کارو نمی کنیم. اون واقعا تونست. اون خیلی باهوشه. بازم شرطو برد. با حرف دارم. بگو. اینجا نه. چی کار میکنی؟ تو چی فکر کردی ها؟ که چی؟ ها؟ من وسیله بازی هم؟ دم دستی هم؟ برات شوخی هم؟ که روم شرط میبندی، این چه کاریه؟ اشر، حرف منو. نمیخوام حرفتو بشنوم. میخوای حرف بزنی؟ برو با اون پسر دایید حرف بزن. جنید، برو با اون حرف بزن. دیگه حق نداری با من حرف بزنی هیچ وقت. از امروز دیگه با حرف نمیزنم. رباب اومد؟ بله خانوم. چیزی خورد؟ نه چیزی نخوردن. بهشون گفتم ولی گفتن نمیخورم. دوباره بپرسم؟ نه عصبی میشه. گشنش بشه یه چیزی میخوره. میتونی براش کوکو سبزی بپزی؟ آره میتونم. خب بس براش بپز، خیلی دوست داره. حتما میخوره. باشه خانوم، همین الان براشون آماده میکنم. باشه. سلام زهرا، مگه مرخصی نداشتی؟ چرا؟ رباب یه کلاس مهم داشت. خب منم گفتم چرا الکی توی خونه تنها بمونم. واقعا؟ بگو ببینم چی شده؟ همونی که نباید میشد. امروز تولدشه، ولی من ناراحتش کردم. نمیدونم چرا این کارو کردم. هرچی تو دلم بود و بهش گفتم. یعنی راجب عاشر؟ بهت گفتم چیزی نگو. آره، ولی نشد جلوی خودمو بگیرم. شرایط باعث شد که فکر کنم اونی که من میدونم همون واقعیته. میدونی کاری که کردی عاقبتش چی میشه؟ اون از تو دور میشه و به باباش نزدیکتر. نمیذارم این اتفاق بیفته. دقیقاً داری میذاری. چقدر بهت گفتم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بله آقای شیخ، بارها وسایل به طور کامل حاضر و آماده هستن. تا هفته بعد کامیون میرسه اونجا. بابا
من بعداً تماس میگیرم. نمیتونم اینا رو قبول کنم. چرا؟ زهرا بهت گفته؟ بابا من نمیتونم هیچ هدیه‌ای ازتون قبول کنم چون بین من و مامان سوء تفاهم به وجود میاد. چه سوء تفاهمی؟ من قبلا هم برات هدیه میگرفتم. ناراحتی زهرا رو میتونم درک کنم، اما چرا سوء تفاهم؟ من نمیتونم توضیح بدم. فقط اینا رو پس میدم. بابا، مامان هیچ وقت منو از دیدن شما یا هدیه گرفتن از شما من نکرده. پس چرا این کارو میکنی؟ شما فکر کنین مجبورم و باید این کارو بکنم. دلیلشو به پدرت نمیگی؟ ممکنه بابات بتونه تو حل اون مشکل بهت کمک کنه. تا امروز تمام مشکلاتمو مامان حل کرده بابا، و من نمیخوام به اینکه شما مشکلات منو حل کنین عادت کنم، چون امروز هستین ولی فردا نه، و دوباره مجبورم به مامان بگم ببخشید. समझ न आवे इश्क दुहाइयां पाना है जिस लाया तन रोग शक दा मुड़ ओसे वल जाना है। کجایی؟ جهنم. خدا رو شکر کن غذای گرم میخوری. منو ببین، عمه برام بریونی پخته بود اما حیف غذا سرد شده بود. تو برای شکایت از مامانم به هم زنگ زدی؟ اگه دوست نداری نخور، من بهش میگم. خب بگو، ولی بعدش مقصر میشی. میدونی بعد عمه چی میگه؟ بذارم برادرزادم غذای بیرون رو بخوره؟ برای 4 روز اومده بذارم گرسنه بمونه؟ راستی یه چیزی بگو، از شرط بندیمون ناراحتی مگه نه؟ نمیدونم. بی خیال بابا، خوشحال باش، امروز ولنتاینه. خب هیچی. میدونی که تا 2 سال دیگه نمیتونم ولنتاین کنارت باشم. حداقل یه قهوه منو مهمون کن باشه؟ جنید، همینجوری هم اعصاب من خورده، پس لطفاً. خب دارم تلاش میکنم که خوب بشی. خب یه کاری کن، الان پاشو بیا اینجا. اول میریم رستوران، بعدش هم میریم سینما. نظرت چیه؟ خداحافظ.
علیک سلام. غذا خوردی؟ نه، منتظر شما بودم. به راضیه میگم غذا رو بکشه. الان میخوری؟ دیروز شما گفتین کوکو سبزی درست کنه؟ آره من گفتم. اصلا خوشمزه نبود. هر وقت که سر کار نرفتین خودتون درست کنین، چون دستپختتون خیلی بهتره. باشه عزیزم، خودم درست میکنم. مامان، من همه ی هدیه های بابا رو بهش برگردوندم و گفتم دیگه هدیه نگیره. متاسفم دخترم. نمیخواستم اینطوری بشه. نباید این کارو میکردی. حالا دیگه انجامش دادم. میدونی مامان، من به یه نتیجه ای رسیدم. هدیه یه کسی رو میتونی بهش پس بدی، ولی حرفایی که میزنی و نمیتونی پس بگیری. اما من همه ی حرفامو پس میگیرم. منو ببخش. نه مامان، منو شرمنده نکنین. بریم غذا بخوریم. بریم. مامان، ببینم کجایی؟ چیه اینقدر سر و صدا میکنی؟ مامان هیچ چیز سر جاش نیست. تیشرت زردمو پیدا نمیکنم. کجاست؟ برو اونور. بیا کنار لطفاً. همه چیزو داشت مرتب میکرد ولی تو نذاشتی. خوب کردم. اصلا کارای من به اون چه؟ لباساتو مرتب میکرد، چیزیو که برمیداشت سر جاش میذاشت. پس اگه اون نکنه کی انجام بده؟ خب شما، از اولم شما میکردین. دیگه این کارا رو نمیکنم. فریم داره ازدواج میکنه. یا یه خدمتکار بگیر یا ازدواج کن. اینا وظیفه یه همسره. من تا کی میتونم انجام بدم؟ इसकी टीस उठे है दिल में, दिल का दर्द न जाए। एक चोट पड़ी और ठेस लगी, मेरे सोने पिया मैं हार गई। तेरे प्यार की छाया रूठ गई, मैं धूप चली मनवार गई, मनवार गई। तेरे बिन जीना नहीं मेरी जान, मैं तेरे बिन जीना नहीं। रांझना साजना बेलिया, तेरे बिन जीना नहीं। DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.